تورناست. ما هدفی رو انتخاب کردیم که توی اون با بازی و فلشکارت و کتاب روند آموزش و یادگیری رو برای معلم‌ها و بچه‌ها لذت بخش‌تر کنیم. اما چطوری؟ مثلا این کتاب کی با منجورتره مهرسا. این کتاب در مورد یه مثلثیه که فکر میکنه چون شکلش با بقیه اشکال هندسی فرق میکنه و تیز هستش نمیتونه با بقیه اشکال هندسی دوست بشه و باشون بازی کنه، اما وقتی با اشکال هندسی دیگه آشنا میشه مثل مربع و دایره و مستطیل میفهمه که با ترکیب با هم دیگه میتونن کلی بازی‌های جذاب جدیدی بسازن که خیلی براشون لذت بخشه. در آخر داستان مثلث متوجه میشه که حتی اگه دقیقاً شبیه اشکال هندسی دیگه نباشه بازم میتونه با ترکیب اونها کلی شکل‌های جدید بسازن. حالا فکر کنین وقتی معلم تو کلاس درسش این داستان رو میخونه و درسش رو پیش میبره چه ذهنیت جذاب و زیبایی برای بچه‌ها از اشکال هندسی تو ذهنشون ایجاد میشه و کلی لذت میبرن. یا مثلا بازی مکعب‌های قصه‌گویی، یه بازی خیلی جذاب برای بچه‌ها که خیلی به درد معلمای فارسی میخوره و تو درس فارسی میتونن ازش استفاده کنن. به این صورت که بچه‌ها از این تاس‌ها و کلمات استفاده میکنن و با استفاده از خلاقیت خودشون کلی داستان جدید و جذاب میسازن. مهم اینه که ما نگاه درست این بازی‌ها و کتاب‌ها رو تشخیص بدیم و بتونیم اون رو با درسمون تطبیق بدیم. توی فاز اول اومدیم کتاب‌ها و بازی‌های مختلف رو با درستون منطبق کردیم که به صورت یه تقویم ماهانه شما بدونید که با توجه به هر درس چه بازی‌ها و چه کتاب‌هایی وجود داره. در ضمن اصلاً نگران این که چجوری باید از این بازی‌ها استفاده کنید نباشید. ما یه سری ویدیوهایی رو آماده کردیم که اونها رو در اختیار شما قرار میدیم و شما رو با نحوه استفاده از بازی‌ها آشنا می‌کنیم. توی فاز دوم با استفاده از خلاقیت شما معلم‌ها میتونیم یه محصولی رو تولید کنیم که هیچ سازنده‌ای به فکرش نیفتاده. در واقع اصلا این محصول توی بازار وجود نداره. محصولی که میتونه یه قسمت از درس شما رو پوشش بده. در واقع تورنا تبدیل میشه به یه بستری برای تشخیص کالاهای منطبق با درس‌های شما. ما سعی داریم تبدیل به یه مرجعی بشیم برای دانش آموزها و معلم‌ها تا دقیقاً اون چیزی که نیاز دارن رو توی فروشگاهمون فراهم کنیم. مثلا توی شهریور ماه با معلم‌ها صحبت می‌کنیم راجع به لیست لوازم تحریری که قرار دانش آموزا تهیه کنن تا چیزی رو اشتباهی خرید نکنن و اینجوری دانش آموز مطمئن میشه چیزی رو خریداری میکنه که معلم مد نظرش هست. مثلا معلم دفتر، خطکش یا مداد خاصی مد نظرش هستش که دانش آموز رو اشتباهی خرید میکنه و دغدغه تصحیح اون رو برای معلم ایجاد میکنه. کارشناسان تورنا در طول سال و تو باز زمانی‌های مختلف محصولات مختلفی رو به شما پیشنهاد میکنن که با انتخاب خودتون میتونید روند آموزشیتون رو پیش ببرید. در واقع شما کلاستون رو رصد میکنید و کتاب و بازی رو استفاده میکنید که به یادگیری بچه‌ها کلی کمک میکنه. به این فکر کنید که شما یه فروشگاه اختصاصی دارید برای کلاس و مدرسه خودتون. یه فروشگاه به اسم فروشگاه تورنا.